فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. پس چه کسی ستمکارتر از کسی است که بر الله دروغ می‌بندد یا آیات او را تکذیب می‌کند؟ آنان کسانی هستند که نصیبشان از آن چه مقرر شده به ایشان خواهد رسید تا آنگاه که فرستادگان ما به سراغشان میآیند که جانشان را بگیرند. به آنان میگویند آن چیزهایی که به جای الله میپرستیدید کجا هستند؟ آنان میگویند آنها نابود و گم شدند و بدین سان علیه خود گواهی میدهند که کافر بودند.